اما برای بافتن رج 89 اولش بگم که رج 89 خودش توی چند مرحله بافته میشه و الان قرار هستش که من مرحله اولش رو توضیح بدم. طراح برای این رج در اصل برای این مرحله از رج 89 اومده از رنگی استفاده کرده که توی این بخش ها و توی این قسمت استفاده کرده بود که رنگی که طراح توی این قسمت ها بافته قهوه‌ای رنگ هستش. منتها من هنوز نمیدونم که برای این رج میخوام از رنگ قهوه‌ای استفاده کنم یا رنگ سبز. منتها الان من توضیحش رو میدم. ببینید میام اینجا با این دو رج پایانی کار ندارم. میام این قسمتی که نخ صورتی رنگ ببینید به این بخش متصل شده و اینجا نخم رو متصل میکنم. قرار پایه هایی که میبافم پایه بلند باشه. میتونم در اصل به جای پایه اول 3 تا زنجیره بزنم یا اینکه از ابتدا به شکل پایه بلند ببافم. خب میام اینجا پایه بلندم رو میبافم. این پایه اول و ادامه میدم. پایه دوم، سوم، 4، 5، 6، 7، 8، 9 و 10. من 10 تا پایه بافتم. پایه بلند رو تبدیلش میکنم به یک ذرتی. نخ رو سفت میکنم و کات میکنم. دقیقا مثل کاری که ببینید توی این بخش انجام دادم. اما دیگه این بافت رو توی 8 نقطه کارم باید بزنم. یعنی دو طرف این بافت های نیمه گردم. یکی رو اینجا میبافم، یکی رو دقیقا این بخش. توی این زل میشه 2 تا. توی زلای بعدی هم عین این کار رو تکرار میکنم. قراره که مرحله دوم رج 89 رو ببافم. برای این کار قلاب رو میبرم داخل این فضا. ببینید با قسمت جلوی پای ذرتیم اصلا کاری ندارم. و اینجا چون میخوام پای سوبل ببافم به جای پایه اول 5 تا دونه زنجیره میزنم. این 1، 2، 3، 4 و این هم 5. و بقیه پایه های سوب رو توی همین فضا می بافم. 3 بار نخ می گیرم روی قلاب. وارد این فضا میشم، مجدد نخ می گیرم. 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی. ببینید مرحله پایانی رو نمی بافم. اجازه میدم حلقش روی قلابم باقی بمونه. یک بار دیگه این کار رو تکرار می کنم. تا اینجا شد 3 تا پایه دیگه. حالا پایه 4 رو می بافم. پایه 5 و پایه 6. وقتی که 6 تا پایم رو بافتم یه نخ میگیرم روی قلاب. همه این حلقه ها رو با همدیگه یکی میکنم و میام اینجا. ببینید امیدوارم مشخص باشه. شروع میکنم به بافتن این قسمت. اما تعداد پایه هاتون رو دقیق بشمرید. 1، 2، 3، 4، 5 و 6. قلاب رو میام از این قسمت رد میکنم. من دقیق بشمرم اینجا باز 1، 2، 3، 4، 5 و 6. خب نخ میگیرم و پایم رو میبافم. حالا میام 3 تا دونه زنجیره میزنم. 1، 2، 3. میام همین جایی که این گلبری رو بافتم و شروع به بافت پایه های سوبل میکنم. این پایه سوبل اول، دوم، سومی، چهارمی، پنجمی و ششمی. ببینید بازم وقتی که هر 6 تا پایم رو بافتم یه نخ میگیرم روی قلاب، از تمام حلقه ها رد میکنم و برای اینکه بافت مرتب تری داشته باشم قلاب رو میبرم زیر گلبرگی که اینجا هست. مجدد نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میزنم
و بعد 1 2 3 تا زنجیره میزنم. مجددا اینجا گلبرگ میبافم. این کار رو اینقدر تکرار میکنم که 4 تا گلبرگ داشته باشم. ببینید من 2 تاشو بافتم، پس 2 تا گلبرگ دیگه هم همینجا میبافم. خب من 4 تا گلبرگ رو بافتم. حالا میام اینجا باز هم 6 تا پایه میشمارم. ببینید 1 2 3 4 5 و 6. قلاب رو میبرم داخل این قسمت، نخ میگیرم و متصل میکنم، نخم رو سفت میکنم و میبرم. فقط دقت بکنید که دوستان با این ببینید این دو ردیفی که من با رنگ صورتی بافتم هیچ کاری ندارم، قسمت پشت بافت متصل میکنم و این که توی سمت دیگه هم میایید عین این بافت رو انجام میدید و توی 4 ضلع کار تکرارش میکنید. خب قراره که مرحله سوم رنج 89 رو با هم تمرین کنیم. مرحله اولش این بخش بود، مرحله دومش هم این قسمت بود و حالا مرحله سوم. برای این کار من میام قلابم رو متصل میکنم از این فضاهایی که با چند تا زنجیره ایجاد شده. پایه هایی که باید ببافم باز هم پایه سوبل هستش و به صورت نیمه بافته میشه. خب به جای پایه اول 5 تا دونه زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5 و 3 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، مجدد نخ میگیرم، 2 تا یکی 2 تا یکی و 2 تا یکی. این شد یک پایه سوبل. این زنجیرام که میشه یک پایه سوبل دیگه، پس تا اینجا شد 2 تا پایه. 1 2 3. اینم میشه سومین پایه و 4مین پایه. وقتی که تعداد پایه هم شد 4 تا، یه نخ میگیرم روی قلاب و همه اینا رو با هم دیگه یکی میکنم. حالا میام اینجا. ببینید بعد از این قسمتی که نخ زرد رنگم متصل، پایه ها رو میشمارم. 1 2 3 4 5 و 6. قلاب رو میبرم داخل این فضا، نخ میگیرم، خب و میبافمش. حالا میام توی رنج قبلی 3 تا زنجیره میزدیم، اینجا 2 تا دونه زنجیره میزنم و عین این گلبرگ رو اینجا تکرار میکنم. این اولی، خب مجددا ببافمش. این دومی، سومی و 4می. همه نخ‌ها رو با هم یکی میکنم. برای تمیزتر شدن بافتم قلاب رو از زیرش رد میکنم، نخ میگیرم، مجددا یه پایه کوتاه میزنم و 2 تا دونه زنجیره میبافم. سومین گلبرگ رو هم داخل همین فضا میزنم. این پایه سوبل اول، و این دوم، سوم و 4می. دوستان توی رنج قبلی تعداد پایه های سوبل من 6 تا بود دیگه، ولی اینجا 4 تاست. خب ببینید الان 3 تا گلبرگ داخل این فضا بافتم. بعد میام 2 تا دونه زنجیره میزنم و میام این بخش شروع میکنم به گلبرگ بافتن و بعد هم این بخش. خاطرتون باشه که توی تمام در اصل فاصله هایی که بین گلبرگامون هست توی این رنج 2 تا زنجیره میزنیم. و یه توضیح دیگه هم باید اضافه کنم. ببینید این بخش کارو من بافتم، 3 تا گلبرگ تو فضای اول و 3 تا گلبرگ تو فضای آخر میزنیم. تو فضای وسط فقط 2 تا گلبرگ. این رو دقت بکنید که مجموعش میشه 8 تا. وقتی هم که بافت من تکمیل شد، باز میام اینجا از قسمتی که نخ زرد رنگ متصله 1 2 3 4 5 و 6 قلاب رو میبرم داخل، نخ میگیرم و متصل میکنم و این بافت رو دوستان 8 بار باید تکرار کنیم دیگه، چون توی هر ضلع کار 2 تا احتیاج داریم، یکی این سمت کار و یکی این سمت کار. وقتی که برسیم به پایان این مرحله رنج 89 تموم شد، بعدش قراره بریم سراغ رنج 90.